تو زمانی میتونی عددی که میخوام بهت بگم و درک کنی که تفاوت بین $1,000,000 و $1,000,000,000 رو درک بکنی. میدونم احتمالی حدسایی میزنی، ولی چون تو ذهن ما ایرانی‌ها میلیارد عدد همچین دوری نیستش به نسبت دلاریش، واسه همین نیازه که تو بدونی اگر که بخوای در طول یک سال یعنی 365 روز به $1,000,000 برسی، باید روزی $2,700 درآمد داشته باشی. این در صورتیه که اگر که بخوای به $1,000,000 برسی، باید روزی $2,700,000 معادل یه چیزی هلوهوش 200 میلیارد تومانی همچین عددی باید شما درآمد داشته باشی در طول روز که بتونی به $1,000,000 در سال برسی. حالا این آهی که کشیدم برای اینه که صنعتی که امروز میخوام بهت معرفی بکنم که یکی از برنده ترین حوزه ها در بخش افیلیت مارکتینگ هم همکاری در فروش اینترنتیه که سایت های خیلی زیادی راجع به این حوزه صحبت کردن و سال هاست برنده است و تو از همین الان هم میتونی واردش بشی و هر زمانی واردش بشی میتونی سهم خودتو از این بازار برداری، چون انقدر بزرگه. اصلا میخوام سریع برم سر اصلا. 147 میلیارد دلار در سال 2023 مخاطب‌های این صنعت خرید انجام دادن، چه به صورت آنلاین چه به صورت خرید فیزیکی، و اون صنعت چیزی نیست جزش لوازم حیوانات خانگی یا هر چیزی که به حیوان خانگی یا پت ها مربوط بشه. این چیزی که داره نشون میده اینجا از سال 2018 تا به امروز یک رشد تقریباً 2 برابری داشته، یعنی 90 میلیارد دلار گستره این صنعت بوده به صورت سالانه و الان شده یه چیزی هول و هوش 160 میلیارد دلار. اینجا چیزی که نوشته شده تا سال 2024 هستش، ولی احتمالاً تا 2025 160 میلیارد دلار رو رد میکنه. نکته‌ای که داره اینه که وبسایت شاپیفای یکی از بزرگترین، یعنی جزء تاپ تیری بزرگترین وبسایت ای کامرس یا تجارت آنلاین که به شما خدماتی ارائه میکنه که بتونید مخاطبهای آنلاین خودتون رو به دست بیارید و بهشون محصول بفروشی، و یک شرکت بسیار بزرگی اومده تحقیقی انجام داده که آقا بهترین حوزه ها برای کسی که میخواد وارد همکاری در فروش اینترنتی بشه، یا یک آدم مبتدی، یک خانم خونه‌دار توی یک روستا، یک معلم، هر کسی بتونه وارد این حوزه بشه و ازش نتیجه بگیره، ایناییه که اینجا نوشته شده که ما راجع به خیلی هاش تا الان صحبت کردیم، ولی چیزی که توجه من رو خیلی جلب کرده و راجبش کلی تحقیق کردم که بهتون بگم، حوزه پت هستش. اونم نه هر پتی، فقط همون سگ و گربه دیگه است اصلی ترین هاش. نکته ای که داره، داخل علی اکسپرس بیش از نمیدونم 7-10 تا من محصول برنده توش پیدا کردم که شما میتونید توشون سودهای خیلی خوبی رو به دست بیاری. به عنوان مثلا این همین محصول روجکو رو شما دقت بکن، 7% کمیسیون داره و نکته جالبی که داره اینه که ویدیوش برای شما آماده است. اینجاست اینهاش که من یه رفرش بکنم ویدیوش از اول پخش بشه متوجه میشی که دارم راجع به چی صحبت میکنم. شما از همین سبک ویدیوهای محصولا میتونی استفاده بکنی که کلی مخاطب بگیری. حالا یه چیز جالبتر بهت بگم، انقدر ویدیوهای وایرال دارن سگ‌ها که ته نداره. یعنی نگاه، این ویدیو فقط 10 میلیون لایک خورده. 10 میلیون لایک یعنی چندین برابره، بذاریم بتونم نشونتون بدم، چندین برابر تعداد لایکش این قطعاً بازدید داشته. 84 میلیون بازدید داشته یه ویدیوی سگ. خب بس که اینا موجودات دوست داشتنی هستن و کلی خواهان دارن توی فضای مجازی. و من یادمه که اینستاگرام زمانی که شما 4-5 سال پیش دانلودش میکردی، تنها چیزی که تو اکسپلور شما میومد ویدیوهای سگ و گربه بودش، به خاطر شدت زیادی که از این ویدیوها آپلود میشه و شما سریعتر میتونید سهم خودت رو از این بازار برداری. حالا محصولاتی که برات آماده کردم سودهای بالایی داره و همش رو میخوام بهت معرفی بکنم که بتونی
ازشون استفاده بکنی. اما من الان مسئله با تو این نیستش که چه محصولی رو باید استفاده بکنی، مسئله با تو اینه که تو چطور باید در این حوزه فعالیت بکنی، از چه سبک ویدیوهای استفاده بکنی که امروز میخوام بهت بگم. فقط 2-3 تا از نمونه های محصولات رو میخوام بهت نشون بدم که سودهای بالایی داره. مثلا این محصول حالت این اتاقک برای دستشویی گربه ها $180 قیمتش، 1000 تا فروش داشته و 7% کمیسیونش هستش. یعنی یه چیزی هول و هوش $10 به ازای هر فروش برای شما کمیسیون داره. نکته اصلی این حوزه اگه بخوام بهت بگم اینه که انقدر تنوع محصول و محصولات مورد نیاز کاربر داره، دیگه تو محدود نمیشی به 3-4 تا محصول، باید همه اینا روش کار بکنی و رو همشون هم میتونی سودای خوبی رو به دست بیاری و میتونی توی یک حوزه مرجع بشی. مرجع به نسبت اینکه ارزون تره. یعنی چی؟ مثلا شما میری همین روژکو، همین که الان نشونت دادم، همینو میری قیمتش رو تو آمازون در میاری و با تکنیکایی که بهت گفتم به کاربرت نشون میدی که آقا این محصول داخل آمازون قیمتش اینقدره، من با لینکی که داخل بیو برات گذاشتم، که لینک بیورم آموزشش رو گذاشتم برات راستی توی ویدیوی قبلی، یه ویدیو قبل از همین ویدیو گذاشتم برات که چطوری محصولاتتو بذاری توی لینک داخل بیو. بعد چه اتفاقی میفته؟ کاربر به جای اینکه بره از آمازون خرید بکنه، میاد از لینک تو استفاده میکنه و به ازای هر فروش هم برای تو سودی ایجاد میشه و وقتی که خرید اولش رو بکنه، خرید دوم، سوم، چهارم، پنجمش هم از لینک های تو انجام میده. چرا؟ چون در درجه اول به جیبش فکر کردی، در درجه دوم محصولات خوبی رو معرفی کردی، در درجه سوم داری به یکی از اعضای خانواده‌اش اهمیت میدی و همین باعث میشه که تو بتونی کلی منفعت برای خودت ایجاد بکنی و یه کمکی هم به مخاطبت کرده باشی. حالا کاری که باید بکنی، من به عنوان میخوام فقط بگم که سریع بری اجرا بکنی. تو باید بیای روزی 2 بار با استفاده از تکنیک TTI یا همون تیک تاک تو اینستاگرام ویدیوهای سگ ها رو یا گربه ها رو دانلود بکنی، داخل فضای مجازی آپلود بکنی. سینا سگ کار بکنیم یا گربه؟ جفتشون میتونی کار بکنی، چون جفتشون تقریبا محصولات مشابه زیاد دارن و محصولات مشابه منظورم همه چیش نیست، یک سری چیزاشون مشابهه. نکته‌ای که باید تو بهش توجه بکنی اینه که سبک‌های مختلف بذاری. مثلا من اینجا اومدم سرچ کردم چی؟ من اینجا سرچ کردم داگ فانی ویدیوز. اوکی، از این ویدیوها میتونی استفاده بکنی. ویدیوهای محصولم که بهت دارم میگم، کافی اسم محصول تو تیک تاک سرچ بکنی. یک سری ویدیوها هم هستش که چطوری، مثلا بذار اینجا باز بشه، پت هکس. خب نگاه کن، یعنی حتی این موضوع هم سرچ بکنی میتونی کلی ویدیو راجبش پیدا بکنی که ویدیوهای آموزشیه. یعنی فکر کن ویدیوهای آموزشی برای سرگرم کردن گربه‌های خانگی یا چیز. خب مثلا دیگه چی؟ وقتی شما کلمه پت رو بنویسی، یک سری برای شما چیز میاره. مثلا پت هیرکات میزنم من، بزنی هیرکات. این هم یک سری ویدیوهای جذابه. حالا شما وقتی این ویدیو رو بذاری میتونی چی بیای معرفی بکنی؟ من اینجا پیداش بکنم. شما میتونی بیای، فکر میکنم همینه، آره، مثلا میتونی بیای این دستگاه اصلاح حیوانات رو یا برای سگ‌ها رو معرفی بکنی که قیمتش هم مناسبه و ویدیوی خیلی عالی رو خود محصول هستش که میتونی همین هم دانلود بکنی و ازش استفاده بکنی. داره ظرافت کارو نشون میده که و چقدر محافظ پوست هستش که آسیبی نبینه. همین این صنعت خیلی جدیش بگیر. احتمالاً تا الان شنیده بودی ولی اومدم بهت یه مهر تایید بزنم که ازش استفاده بکنی. یادت باشه روزی 2 بار باید ویدیو بذاری. برای استوری هم همون ویدیوهایی که دانلود میکنی رو بخشش هم در نظر بگیر برای استوری هات و میتونی وارد بحث تولید محتواش هم بشی. راستی برای کسایی که میخوان
این شیوه تبدیل مخاطب از ریل به بیو و از بیو به خرید منجر بشه یه دوره‌ای براتون در نظر گرفتم. هنوز تو حالت پیش فروشه، دارم روی مطالبش کار میکنم و قیمتی براش در نظر گرفتم که هر کسی بتونه تهیه‌اش بکنه که بدون آقا من کاربر رو چطور باید تبدیل بکنم که آقا وقتی ویدیوی منو دید بتونه بره خریدش رو انجام بده و برای من کمیسیون در نظر گرفته بشه. راجع به نقد کردن درآمد و اینا هم که همه رو توی پیج اینستاگرام صحبت کردم. پس میتونی وارد این حوزه بشی و حوزه‌های دیگه که تا الان بهت معرفی کردم. خیلی مخلصیم. بچه‌ها نوتیفیکیشن یادآوری استفاده از اپلیکیشن هاست که اون چیزی که دارین استفاده میکنین تو ذهنتون کمرنگ نشه. نوتیفیکیشن کاری با شما میکنه که حتی اگه از اون نرم افزار استفاده نکنی تمرکز تو ازت میگیره که باز اون توی ذهن تو پررنگ بمونه. با آقا سینا به نوعی استاد جوونمون در استانبول آشنا شدم. ما یه شرکتی داریم که مدت‌ها رو نوع تبلیغش مونده بودیم، چون با همون روش‌های قدیم سئو و اینها تو سایت داشتیم کار انجام میدادیم. همیشه ذهنیت داشتیم که باید نوع تبلیغش رو عوض کنیم. اتفاقی با ایشون آشنا شدم، بعد علاقمند شدم که انرژی ایشون رو بیشتر ببینم، دانش ایشون رو بیشتر ببینم. امروز این شد که مهمون این جمع شدم و از ایشون درخواست کردم که بیان تو دفترمون و اونجا حضوری صحبت کنیم که از این دانش جدید استفاده کنیم و بتونیم در این قافله رقابت تو بازار عقب نیفتیم و جلوتر بریم. بچه‌ها تیکه آبی اینستاگرام که میدونید پولی شد. روز اولی که پولی شد بالغ بر 700 میلیون دلار فروش داشت. چرا؟ همه میخواستن اعتبار اجتماعی بدست. آقا من تیکه آبی دارم. بچه‌ها اینستاگرام 8 سال تیکه آبی رو بازاریابی کرد. یه وقت فکر نکنین یه ایده‌ای بوده گفته خب حالا بریم اینم بذاریم درآمدزایی بشه. خیلی قبل میخواستن یه همچین کاری بکنن. یه دوره دراپ شیپینگ رو گذرونده بودم که حالا یه سری چالش ها داشتم اون دوره که تو تولید محتوا و حتی اینکه چه محصولی رو برای فروش انتخاب کنم مشکل داشتم و تونستم تمام اون باگایی که داشتم و با این دوره و تکنیکایی که در این دوره گفته شده بود برطرف بکنم. خوشبختانه این دوره تفاوتش با دوره دراپ شیپینگ یا حالا دوره هایی که نیاز به مهارت های دیگه داره اینه که نیاز نداره که شما هزینه خاصی بکنی. ولی خب مثلا دوره دراپ شیپینگ که من تهیه کردم نیاز بود که خب سایت داشته باشیم، دامنه داشته باشیم. مثلا کلش آف کلنز اینجوری بودش که یک شخص به قبیله شما حمله کرد، آن را نجات دهید. انداخته تو استرس، وای به قبیله هم حمله شده، در صورتی که تو هیچی از دست ندی. وقتی که شبکه اجتماعی به معنی سوشال مدیا رو نمیگم، ارتباطات یک شخص از یک اپلیکیشن استفاده میکنن که همین بازی رو بخوام بهتون بگم، اینا با هم دیگه ذهنی وارد رقابت میشن. من لولم بالاتر از تو، من فلان جایزه رو گرفتم. بعد وقتی که وارد این رقابت میشن به هر قیمتی که شده به خاطر اعتبار اجتماعیشون، یه بچه از 6-7 سالگیش اعتبار اجتماعی میخواد به دست بیاره تا وقتی که بمیره.